फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। شرف لا اله الا الله. یه روز قبل از مرگ شوهرش زنگ زد و گفت زمینه میخواد باهات حرف بزنه. باهاش حرف زدم. به سختی نفس میکشید. از من پرسید که آدم چوب خیانت رو میخوره حاتم احمد؟ منم گفتم آره میخوره. گفت چقدر چوب خوردی؟ گفتم اونقدر که با وفا تو خوابم نبینن. گفت برو حاتم احمد، بخشیدمت. بعدش یه دنیا غم توی دلم نشست. ای بابا بیدارید، پس چرا گوشیتون رو جواب نمیدین؟ گوشی؟ زنگ زده بودین؟ آره. نه بابا، زنگ که نخورد. باشه بفرمایید. آخ باتریش تموم شده. الان داشت زنگ میخورد. حتما ازش دور بودین. یکی از دوستای خیلی صمیمیم یه دفعه فوت شده. برای همین حالم خوب نیست. بشینید لطفا. متشکرم. ببخشید نتونستم چای درست کنم. نه نیازی نیست. شما فقط اینو بگو که مشتری امروز پولو میاره؟ بله. ولی اگه بیفته پس فردا خیلی بهتر میشه. دوست خیلی نزدیکم بود. همش توی ذهنمه. باشه خوبه، هیچ اشکالی نداره. میندازیم پس فردا. شما هم دیگه استراحت کن. باشه؟ پس فردا هم دیگه رو میبینیم انشالله. آهان راستی یه چیزی، اونا میخوان کل مبلغو بدن. متوجهید دیگه. چی؟ باید کلید آپارتمان رو بدین و اینجا رو هم خالی کنید. آره میدونم. باشه خالی میکنم. اگه بخواید میتونم کمکتون کنم. من پس فردا بهتون میگم. الان میخوام استراحت کنم آقا جمیل. خیلی خستم.
باشه خوبه. شما هم استراحت کن. انشالله پس فردا همدیگه رو میبینیم. خداحافظ. خداحافظ. یکی دو روز روحامو بیارم اینجا. الان 3 ماه شده. حتی صورتشم ندیدم. بیاد اینجا؟ مطمئناً باباش در مورد تو شستشو مغزیش داده. نه اینطوری نیست. چی اینطوری نیست؟ یعنی تو گوشش چیزی نخونده. من میشناسمش. پس بیارمش. تو که اعتراضی نداری؟ نه بابا، چه اعتراضی داشته باشم؟ اون که بیاد پیشت بمونه باعث خوشحالی منه. فقط منو چپ چپ نگاه نکنه. چرا چپ چپ نگاه کنه؟ نگاه میکنم. بچه‌های ناتنی پدرای ناتنی رو بدجور چپ چپ نگاه میکنن. اینطوری نمی کنی. قول میدم. باشه، من مشکلی ندارم. همین امروز بیارش. پس تو بهش زنگ بزن. بگو بچه رو بیاره اینجا. به کی زنگ بزنم؟ به دانیال؟ اسمش همین بود دیگه. ای بابا، برای همچین کار کوچیکی به این آدم بی سر و پا زنگ بزنم؟ تو شماره‌شو داری؟ آره. پس زنگ بزن. بگو که ماشین میفرستم، راهمو با راننده بفرست. اگه خواستی خودت هم برو. خیلی ممنون. برای اینم تشکر میکنی؟ داری خوب تو دلم میتازونی. بتازون. مثل غریبه هم اجازه نگیر. خب من میرم شرکت. بده من. راستی منم بیام شرکت پیشت؟ دلت میخواد بیای؟ باشه. روحام که رفت تا هم بیا شرکت. بعدم راستی دیگه نپرس، شرکت خودته. آقا دیوان. آقا دیوان. یه لحظه وایستا دیوان. اینو بده من. از امروز دیگه وظیفه تو نیست. بریم. الو. شما کی هستین؟ این شماره دانیال دیگه. نه این شماره پدرم آقا حاتمه. این غیر ممکنه. این شماره دانیاله. راستشو بگو ببینم تو کی هستی؟ ساکت شو. خودت کی هستی؟ ببین هر کی که هستی گوشیو بده به دانیال، یا بهش بگو میخوام روحامو ببینم. روحام؟ گوش کنید، این شماره دانیال نیست خانم. یه بار بهتون گفتم. پس لطفاً انقدر زنگ نزن و مزاحمم نشو.
بار بهت بگم خانم این شماره دانیال نیست، این شماره پدرم آقا حاتمه. چرا حرف تو گوشت نمیره؟ زن داداش شما این؟ زن داداش؟ زن داداش کیه؟ من املاکی هم زن داداش، خواجه جمیل. من دارم خونتون رو میفروشم. میخواستم با آقا دانیال حرف بزنم، برای همین زنگ زدم. الان خوابیدن؟ شما فکر میکنید این شماره آقا دانیاله؟ مگه این شماره شون نیست؟ نه نیست. ببخشید خانم. ای بابا. ساعت 6 عصره. آقا دانیال؟ آقا دانیال کی؟ الو. الو. ببخشید، یکی به نام آقا دانیال از این شماره به من زنگ زده. از شماره شما هم با اسم آقا حاتم تماس گرفته شده. گفتید آقا حاتم؟ من هانیم آقا دانیال. اوه. من فکر کنم موبایل شما دو نفر مثل همه. بله مثل همه. آره فکر کنم اینطوری شده که شما اشتباهی گوشی خودتون رو به من دادین و گوشی پدرم هم با خودتون بردین. باشه، یکم دیگه میام میگیرمش. باشه، ممنون. ببین دانیال گوشیشو جواب نمیده. یه دختره چه جواب میده؟ خب برو دیگه، چند بار بگم سوال نکن ها؟ باشه. آقا شنیدم دارید خونتون رو میفروشید. آره. برای چی آقا؟ باید میفروختم داداش.
شما کلید ندارین؟ نه. من دیگه اینجا نیستم. بله خبر دارم. آقا گفته بودن برای کارتون به یه شهر دیگه منتقل شدین. روحام کوچولو هم باهاتون رفته. روحام؟ کجا رفته؟ با شما رفته. دانیال کجاست؟ همین الان با موتور رفتم بیرون. کی میاد؟ نمیدونم. بعضی وقتا زود میان، بعضی وقتا هم خیلی دیر. تو ماشین منتظر میمونم. خونه نیست. ببینم کجایی؟ من تو ماشین نشستم منتظرشم. برای چی منتظری؟ روحامو ببین و برگرد یا با خودت بیارش. اون روحامو یه جایی فرستاده. یعنی چی روحامو یه جا فرستاده؟ اینجا به همه گفته که من منتقل شدم یه شهر دیگه. رفتم اونجا و روحامم با خودم بردم. حتما خجالت میکشه بگه زنم ول کرده رفته. همون مشکل قدیمیه، غیرت. باشه اشکالی نداره. اشکال داره شهریار. اون روحامو کجا فرستادی؟ کجا فرستاده؟ یه مرد بیچاره یه شکست خورده که آه نداره با ناله صدا کنه چیکار میتونه بکنه؟ یا میخواد بچه رو بهونه کنه که اذیتت کنه یا شاید هم میخواد ازت باجگیری کنه. دیگه چه کاری ازش برمیاد؟ نمیخواد نگران باشی. اگه پسرتو تا فردا ندیدی بلافاصله روز بعدش از طرف وکیلت یه اخطاریه براش میره. حالا ببین عوضی رو بیچارش میکنم. بهتری دیگه برگردی. منتظرش نمون. نه شهریار لطفاً تو یکم صبر کن. وقتی دیدمش برمیگردم. ای بابا داری شب به این قشنگی رو هدر میدی. میدونی اگه زنگ نمیزدی حسابی داشتم کیف میکردم. کوچکترین صدایی که میومد فکر میکردم تو اومدی. ولی الان اگه اذیت بشم هر چی خوردم بیفایده میشه. باشه خوبه منتظر باش. روزم شب از مهانی بفرمایید موبایلتون. ممنونم. اینم برای آقا حاتم. ممنون. شکر چقدر میخواید؟ نه من چای نمیخورم. چطور میتونم بخورم؟ همین 3 روز پیش بود که من خیلی به یادشم. ما هم خیلی به یادشیم. امروز داشتم خاطراتشو میخوندم. به جرئت میتونم بگم تو 10 تا صفحه آخر هیچ صفحه‌ای نبود که اسمی از شما نبرده باشه. حتی اینکه با شما روی چهارپایه نشسته و چایی هم خوردرم نوشته. یه قاشق لطفا. اون روز که اومدین مدرسه آشنایی ندادین، نگفتین که با پدر من کار میکردین. چطوری میگفتم؟ روحم خبر نداشت شما دخترشونی. بابت اون روز واقعا شرمنده. شرمنده چرا؟ یه معلم خوب باید همین جوری باشه. فرق قائل نشه. خیلی خوبه.
وش خانومتونن؟ بودن. بله همون. امروز زنگ زدن، منم اشتباهی جواب دادم. نمیدونم چه فکری کردن. ببخشید ولی خیلی بی‌ادبن. شما برای چی خونتون رو دارید میفروشید؟ تعجب نکنید. آخه صبح یه املاکی هم بهم زنگ زد. اون بود که بهم گفت. بعدش هم برای این دارم میپرسم چون پدرم خیلی نگرانتون بود. تو خاطراتش نوشته که خیلی نگران دوستمم. اون عصبانیه و انسان تو عصبانیت قوی میشه اما عاقل نه. روحام پیشرفتی داشته؟ بله. شما درست میگفتین که اون قول میده و نمرات خوبی میگیره. واقعا همینطوره، داره خوب پیش میره. حتی الان میخنده، با بچه ها حرف میزنه، شیطونی میکنه. اونم چه شیطونیایی. اون روز یه ستاره به دستش زدم، بعد بهم میگه که تو با من ازدواج میکنی. چی؟ واقعا راست میگم. منم بهش گفتم برو، بچه تو هنوز خیلی کوچیکی. بعد میگه خب یکم صبر کن بزرگ میشم بعد میام. خب قبولش کنید دیگه، پسرم خوشحال میشه. یه روز خانمتون رو میبینم. میخوام بدونم کسی که به خاطر خواسته خودش بچه‌ش هم فدا میکنه، یعنی واقعا میشه بهش گفت یه مادر؟ من دیگه باید برم. هر طور میلتونه. خدا نگهدار. خداحافظ. یه لحظه دیگه نگران درس روحام نباشید. اون دیگه وظیفه منه. خودم درستش میکنم. حتی اگه مجبورشم باشه ازدواجم میکنم. خداحافظ. خداحافظ. سلام عرض شد. سلام از ما. خوبی؟ خوبم خدا رو شکر. ببینم این ماشین کیه؟ یه مهمون. مهمونه کیه؟ آقا دانیال. دوست آقا دانیاله؟ داداش مانتی. یه خانومه. آقا دانیال هم رسید. چطوری داداش دانیال؟ یکی اومده دیدنت. تو اون ماشین هست. یه خانومیه. این که زن داداشه. روحام کجاست؟ برای چی اومدی اینجا؟ وقتی گوشی تو جواب نمیدی مجبور میشم بیام. گوشیم پیشم نبود. میدونم، پیش یکی از دوست دخترات بود. بیا بالا بشینیم حرف بزنیم. نه من بالا نمیام. تا اینجا که اومدی دیگه مجبوری بیای، وگرنه جلو همه آبروریزی میشه. سلام عرض شد زنده داشت. چشه؟ اینجا کسی نه خبر داره که برای همیشه رفتی، نه خبر داره که ما طلاق گرفتیم. بعد با این ادا اطوار اومدی اینجا که به همه بگی دیگه تو این آپارتمان نیستی. درسته میگم؟ مگه غیر از اینه؟ همه چی تمومه، باور کن. برای چی مخفیش میکنی؟ من مخفیش نمیکنم، ولی اگه کسی اینجا بفهمه از خجالت آب میشه. اینطوری حس میکنم. روحام کجاست؟ تو پانسیونه. چی؟ گذاشتیش پانسیون؟ آره، حس کرد پانسیون براش بهتره. خودش خواست، منم قبول کردم.
من میخوام ببینمش. آره خب ببینش. اونم حتما دلش برات تنگ شده. شنبه یک شنبه ها با خودم میبرمش. کجا؟ خونه خودم دیگه. نه اونجا نمیاد. چرا؟ چون که من نمیذارم مهوش. ببین تو مادرشی، هر وقت خواستی ببینش، ولی اصلا دوست ندارم به خاطر تو اونجور آدم ها رو ببینه. اونجور آدم ها یعنی چی؟ شهیار رو میگی؟ ببین تو داری الکی اذیت میکنی. فکر میکردم حالا که رفته هیچ وقت باهات روبرو نمیشم. روحا من برای همین بردم پانسیون که هر وقت خواستی بتونی ببینیش. منم میرم همونجا میبینمش. پانسیون روحام خیلی خوبه، بزرگه، میشه حرف زد، دیدش. حتی برای بازی کردن باشم هیچ مشکلی نیست. من چندین ساعت باش بازی میکنم. اون شنبه و یه شنبه ها میاد پیش من. گفتم که اون نمیاد، هیچ وقت نمیاد. بعدم موقع طلاق همچین تصمیمی نبود. پس یادت باشه خودت داری درد سر درست میکنی. اگه فردا نیاد من دوشنبه رفتم دادگاه. دادگاه؟ عقلت سر جاش مهوش؟ یکم فکر کن مهوش که من تو این 8 سال هیچ کار خوبی در حقت نکردم. دیگه باید تصمیمتو بگیری. از امروز به بعد نه دیگه تو پارکینگ خونت منتظر میمونم نه پشت تلفن. به صدای دوست دخترت گوش میدم. نه اون دوست دختر من نیست، دختر آقا حاتمه. آقا حاتم فوت کرده. تو بیمارستان گوشیامون جابجا شدن، موبایلامون شبیه همه. حالا هرچی. از فوت آقا حاتم حتی یه ذرم ناراحت نشدی؟ خیلی خوب، خدا بیامرزتش. بشین. ببین دانیال، دلم نمیخواد برم دادگاه. نمیخوام این قضیه رو سختش کنم. برای همین قبول کن که شنبه ها بیاد پیش من. فکرشم نکن. پس یادت باشه پشیمون میشی. همه حقوقتو باید بدی وکیل بگیری. مهوش خواهشن، اون از لحاظ روحی خوب نیست. اگه تو رو با شهیار ببینه عصبانی میشه. ماه قبل گزارش عملکردش اینقدر بد بود که فکر کردم از مدرسه اخراج میشه. با زحمت خوب شده، باز میخنده و بازی میکنه، شیطونی میکنه. لطفا تو برو ببینش باشه، ولی لج نکن با خودت ببریش. اگه جوابت همینه پس یادت باشه چند روز دیگه تو دادگاه میبینمت. اونجا زبونت کوتاه میشه دانیال. فقط از اینجا برو بیرون. خواهشان از اینجا برو، خواهش میکنم. شما داری میری؟ میشه بدونم کجا منتقل شدی؟ حرکت کن. منظورت از شهیار احمد همون شهیار احمد مسئولات شیمیایی شهیاره؟ بله. پس با ایشون ازدواج کردن؟ بله. آقا دانیال، کار شما چیه؟ کارمند دولتم، رتبه 17. درآمدتون چقدره؟ تقریباً 55,000. پسرتون چند سالشه؟ 6 سالشه. آها. مشکل شما اینه که نمیخواید با شهیار تو خونه اون زندگی کنه. اون اونجا نمیمونه آقای وکیل. شما خودتونو بگید. منم نمیخوام آقای وکیل. موضوع اینه که پسر من خیلی باهوش و خیلی حساسه. اگه مادرشو با یه مرد دیگه ببینه خورد میشه. این مسائل روی درسش هم اثر میذاره. خب یه راهی وسط اینا پیدا کنید. آخه اون لج کرده که شنبه یک شنبه باید خونه اون باشه. خب بذارید بره. اگه بخوام بر اساس تجربه‌ام بگم این قضیه بیشتر از 2-3 هفته دوام نمیاره. اون هیچ وقت تحمل نمیکنه بچه معشوقش هر هفته شنبه یک شنبه بیاد و بغل مادرش بخوابه. این حرفا چیه میزنید؟ من اصلا نمیذارم اینطوری بشه. من حتما تو دادگاه جلوش در میام.
آقا دانیال، اگه باهاش در بیافتی شما میبازی. یه وکیل گردن کلفت میاره و یه اتهاماتی بهتون میزنه که خودتونم با شنیدنش ازش خجالت میکشید. پسرتونم حساسه، نمیتونه این چیزا رو تحمل کنه. شما هم اگه درآمدی جز حقوقتون ندارید، باید هرچی پول دارین و خرج وکلا و رفت آمد و مراحل اداری دادگاه بکنید. شما دادگاهو نبین. اینو ببین که باید با کی در بیفتی. راستشو بگم مجبور میشید کوتاه بیایید. آقای رحمتی، چی دارم میبینم؟ سهام شرکت شهریار احمد یه روزه اینقدر افت کرده؟ در حالی که دیروز توی بازار 95% رشد داشته. اگه مشکل از بانکه، یعنی من بانک باز کنم؟ میخوام علتشو بدونم. خب اگه یه گزارش 3 هفته دیر بشه چی میشه؟ یه چیزی هم هست به نام منافع شرکت. نه، میخوام دلیل واقعیشو بدونم. باشه، ساعت 12 بیا تا صحبت کنیم. چیه؟ صابونه نمیخوری؟ همون مشکل شنبه یک شنبه؟ ای بابا، یه ذره فکر کن دیگه. من به تجارتم برسم یا برای اینکه به اون مردی که یه درس حسابی بدم باهات بیام دادگاه؟ همین که تهدیدش کردی همون کافیه. تازه دیشبم باهات حرف زدم. اون اگه شنبه یک شنبه ها اینجا بمونه همش میخواد بهت بچسبه. اون وقت من چی کار کنم؟ آخه به جز شنبه یک شنبه ها چی دارم؟ بعدم موضوع شرکت ها که دیدی که داشتم با کی حرف میزدم. خبردار شدم ارزش سهامم توی یه روز 50% افت داشته. یعنی از نظر سهامدارا من زمین خوردم. باشه، حالا قیافتو درست کن. اون که بزرگ شد خواستی بگو بیاد اینجا. خودم بهش یه اتاق میدم. ولی الان اذیتت میکنه. همش میخواد مامان کنه. منم باید بشینم قرقراشو تحمل کنم. لب به آب و غذام که نمیزنه، فقط ظرفا رو میشکنه. برام مهمه شهریار. اون صداشو بلند کرد و بهم گفت گم شو بیرون. چه حرکت زشتی. آقا دیوان بیا. این که رفته پانسیون خب خوبه دیگه. برو همونجا ببینش، بشونش تو ماشین، برو بگردونش، باش خرید کن، همین کافیه. من دوست دارم همینجور با هم دوست باشیم. اگه مادر بشی مثل اینه که یه شب سهامت نصف شده. بله بفرستیدشون. ممنون. خیلی خب من بعداً میام. نه بشین، بهت نیاز پیدا میکنیم.
سلام خانم. سلام، بفرمایید بشینید لطفاً. خانم مهوش لطفاً بشینید، بفرمایید. ایشون خانم هانیه هستن، معلم کلاس روحام. سلام. ما قبلا همو دیدیم؟ نه، ولی تلفنی با هم حرف زدیم. شما اومدین روحامو ببینید؟ نه خیر، اومدم با خودم ببرمش. البته اگه شما اجازه بدین شب نشده برش میگردونم. حتما. چایی میل دارید؟ نه ممنون. اجازه نامه آوردین از طرف پدرش؟ اجازه نامه؟ من مادرش هستم خانم. البته که مادرشید، ولی من اینو از کجا بدونم؟ من که اولین بار دارم میبینمتون. شما روحامو صدا کنید خودش بهتون میگه. اگه روحام بگه شما مادرشید حتما میتونید ببینیدش، ولی من نمیتونم بذارم باهاتون بیاد. وقتی خودش بگه من مادرشم برای چی نمیتونه باهام بیاد؟ ببینید، اگه اجازه نامه نداشته باشید من نمیتونم روحامو باهاتون بفرستم. ببخشید، این جزء قوانینه، ما باید رعایتش کنیم. خیلی عجیبه. متاسفم. خب به پدرش زنگ بزنید، از اون بپرسید. ما نمیتونیم به تماس تلفنی بسنده کنیم، میدونید دیگه، هر کی میتونه پشت تلفن هرچی بگه. بعدم چند روز پیش گوشیشون به اشتباه پیش خانم هانیه مونده بود. من نیاز به اجازه دارم، نیاز به اجازه نامه کتبی و یه حکم از دادگاه. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइए।